یکی علم است. خب علم که همون عقل است، بگیم دین به علم نزدیک، به عقل نزدیک نیست. خب علم هم نتیجه عقله، پس این که نمیتونه باشه. به خرافات بگیم، خرافات رو اصلا نمیشه که با دین مقایسه کرد. خرافات و دین دو نقطه مقابل هم دیگر هستند. یعنی حتی عقل از خرافات هم فاصلش بیشتره نسبت به دین. یا اینکه نه، موهومات رو بگیم، این بالاخره وقتی گفته می شود که عقل مردم از دین آنقدر دوره که هیچی دور نیست، جایگزینش چیه؟ اگر گفتیم وحی، سخن درستی است. یعنی عقل با دین فاصله ای داره که وحی اون فاصله رو نداره. اگر گفتیم که مثلا علم حضوری امام معصوم علیه السلام، این با دین اصلا فاصله نداره ولی عقل فاصله داره، خب این مانعی نداره. ما که نمیخوایم بگیم که تمام آنچه که در دین وجود دارد را ما با عقلمون میفهمیم همان گونه که امام معصوم میفهمد، همان گونه که وحی بیان میکنه. اینو که هیچ کس نمیگه، هیچ کس نمیخواد بگه که عقل معصوم، عقول دیگران با عقل معصوم برابر است، عقول انسان ها با وحی برابر است. اینو که نمیخوام بگن، میخوام بگن که آیا یه چیزایی هست که وحی بیان کرده باشه ما هم بدون وحی بفهمیم یا نه؟ آیا میشه یه چیزهایی رو عقل معصوم بیان کرده باشه ما هم بفهمیم یا نه؟ به گونه که اگر امام معصوم هم نبود، وحی هم نبود، ما میتونستیم بفهمیم؟ آیا این امکان پذیر هست یا نیست؟ این مورد بحثه. بنابراین این اولا. ثانیا اینه که این من عقول الناس، یعنی مطلقا هر عقلی، عین همون سخنی رو که در قبلی داشتیم، العقول، اینجا بجه العقول میفرماید عقول الناس. عقول ناس یعنی مطلقا هر کسی که مصداق انسان است، عقلش از دین دور است. آیا چنین چیزی رو میتوان گفت؟ این حتی نه فقط این خلاف عقله و در نتیجه این گونه روایات اگر به این معنا باشه معارضه با عقل هست، بلکه معارضه با روایات دیگر هم هست، مکرر و مکرر. چقدر روایات وارد شده است که ما اصول رو برای شما بیان میکنیم، شما برید فتوا بدید. این اصول چیست؟ این یک احتمال اینه که اصول به همین معنای امروزی باشد، معنای دیگر اینه که مبانی را، این ما توحید رو بهتون میگیم، اصل عدالت رو براتون میگیم، حسن عدالت رو براتون میگیم، اینکه روح دین چیست اینا رو بهتون میگیم، بقیه رو شما بدین کشف کنید احکام دین را. این احتمال دوم هم هست، بلکه گمانه البته نظر رایج اینه که وقتی اصول که میگیم، یعنی همین اصول رو، مثلا ائمه علیهم السلام حجیت عقل رو گفته باشن، یا حجیت خبر واحد رو گفته باشن، حجیت امارات رو گفته باشن، اصول رو گفته باشن، استصحاب رو گفته باشن، اصل براءت، اصل ملکیت، اصلیت و مانندینه رو گفته باشند، بعد دیگه بقیه خودتون برین استنباط کنین، دم ساعت از ما سوال نکنید. یک احتماله. احتمال دوم که به ذهن بنده نزدیکتر است این است که نه، یه اصول دیگری است. این اصول استصحاب و براءت و ید و ملکیت و مانند اینا، اینا اصول دینی نیست، اینا اصول عقلایی است. یعنی ما هم که دیندار هستیم اینا رو به عنوان اصول عقلایی در زندگیمون اجرا میکنیم و چاره هم نداریم و باید هم اجرا کنیم. اونجایی هم که دینم هم ندارن همین گونه هستن. اگر قرار باشه که مثلا اصل ید یا ملکیت و مانند اینا نباشه، همین حالا یه نفر مثلا بیاد زنگ بزنه بگه خونه ما شما چی کار میکنین؟ خب میشه که بریم و شکایت و اینور و اونور، و بعد قاضی هم بگه راست میگه، به چه دلیل؟ خب میگه غیر از اینه که باید بگیم که خب پیداست که ما اینو خریدیم، اینم کاغذش. بگه کاغذ که به دردی جایی نمیخوره که. اینا جزء اصول عقلایی یا روش های زندگی عقلایی است که ربطی به دین نداره. در جوامع بی دین و قبل از دین و قبل از انبیا و بین انبیا و دوره های فترت هم اینا وجود دارد، که بعد اینم باز به تفصیل انشاءالله خواهیم رسید. البته با این تفصیلی که شروع کردیم احتمال داره که خیلی طولانی بشه، حالا تا ببینیم که میخواییم که کوتاه‌تر بگیم یا اینکه به همین تفصیل ادامه بدیم، ولو اینکه ناقص بمونه. بنابراین اعتقاد بنده اینه که اون اصول دیگر عبارت است از مبنای دین، مبنای احکام و زندگی دینی، که مهمترینش توحید است، مهمترینش عدالت، هم عدالت فردی هم عدالت اجتماعی، اینا مبانی دین هستند. اصلا انبیا برای همین آمده اند، آمدند که عدالت ایجاد کنند، منتهی این عدالت در یه حوزه مربوط به روان انسان، روح انسان، باطن انسان، یه بخشی مربوط ظاهر انسان، یه بخشی مربوط بیرون انسان.
برای ایجاد این عدالت باید چه کار کنیم؟ خب یه جایی فرمودن که نماز بخونید، یه جایی گفتن فرمودن روزه بگیرید، یه جایی فرمودن خمس بدید، زکات بدید، فعالیت کنید، جهاد کنید، دفاع کنید و مانند اینا. این احکام دینی که آمده است برای اینکه ایجاد عدالت کند در ظاهر و باطن انسان، در فرد و جامعه، این برای این آمده است. حالا اگر و همینطور موارد دیگر که آمدن که بفرماین که از عقل فاصله نگیرید، عقل اگر نباشد دینی وجود ندارد، حالا اگر کسی به این اصول توجه داشت، باز مورد دیگر اینه که هدف تعالی انسان است، فاصله گرفتن و دور شدن از غرایز و هوا و حواس و الهه باطل است. اینا رو اومدن انبیا و ولی، این اصول اینا هستند. وقتی اینا رو که دونستیم، وقتی اینا رو به عنوان اصل شناختیم، بعد به احکام دینی مراجعه میکنیم، میبینیم که برخی از احکام رو میبینیم یا حداقل برخی از نظرات و تفسیرهای دینی رو میبینیم که اینا عادلانه نیست، ظالمانه است. میفرماید که مثلا ربا حرام است به خاطر اینکه ایجاد ضعف میکنه، ایجاد استضعاف اجتماعی میکنه. بعد میریم دورش میزنیم، میگیم خیلی خوب ربا نمیگیریم، اما مثل این اشیاء کوپنی رو که میفروختن، هر چی بنجلی کنارش مونده بود رو کنارش حواله میدادن که بریم. میگه بله، ما وام میدیم به شرط اینکه کبریت هم رو بخرین، هر کبریت هم 10 میلیون تومان. گفت من باغمو مجانی میدم، ارزون میدم، ولی باغ من که بسیار ارزونه، کنارش یه گربه هم داره که گربش البته خیلی گرونه. اینا با روح دین و تعالیم دینی سازگاری نداره. نمیتونیم بگیم خیلی خوب شریعت فرموده که ربا نگیرید، ما هم ربا نگرفتیم، ما کبریت فروختیم با میل و رغبت هم اومده خریده، تحمیل که برش نکردیم که نمیخری نخر، به یکی دیگه میخرم، به یکی دیگه میفروشم و یکی دیگه پیدا میشه که این از من بخره. به هر حال انبیا و اولیا اصول حیات انسان رو بیان کردند و فروع مربوط به آنها رو در حد توان، در حد استعداد و قابلیت خلق، در حدی رو که خلق میتواند متوجه بشود. اینم از این یکی. اما با همین سخنان باقیش بمونه برای جلسه آینده. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا ابو القاسم محمد و علی اهل بیته الائمه المعصومین. نس عبارت است از سخن و خبری که تنها یک مدلول روشن و واضح داشته باشد، پذیرای احتمالهای دلالی دیگر را نداشته باشد، اما ظاهر آن است که احتمالهای هم عرض هم داشته باشد.